امیدوارم که خوب باشید. امروز بالاخره بعد از چندین روز قرنطینه اومدیم بیرون تو هوای آزاد که هم حالا هوای خودمون رو عوض کنیم، هم شما یه منظره جدید ببینید. توی این شرایط ویژه کرونایی خیلی بهتره که عادت کنیم نونمون رو خودمون توی خونه درست کنیم که البته هم خیلی باحاله، هم کار راحتیه و هم خیلی سالم‌تر. و شاید هم تازه بعد از تمام شدن این شرایط خاص تصمیم بگیرین که نونتون رو برای همیشه خودتون درست کنین. ولی دوستای عزیزم، قبل از شروع آموزش پخت نون دوست داشتم در مورد 4 تا سم سفید باهاتون صحبت کنم. این 4 تا سم سفید آرد سفید، شکر سفید، نمک و برنج سفید هستن. در مورد نمک، همونطور که میدونین مصرف زیادش باعث میشه که فشار خون ما بالا بره و به سیستم سلامتی و قلب و عروق ما آسیب زیادی وارد میشه. و توصیه میشه که نمک صورتی هیمالیا یا نمک دریای یوددار رو به غذامون اضافه کنیم، البته به میزان خیلی کم و لازم. دوستان، برنج سفید حاوی مقدار زیادی نشاسته است که سطح قند خون رو بالا میبره و اینجوری میتونه آسیب زیادی به ما بزنه. البته برنج باسماتی به دلیل اون ناحیه خاصی که این برنج توش رویش پیدا میکنه حاوی نشاسته کمتر و به جاش مواد مغذی بیشتر هست که توصیه میشه اگر دوست دارید برنج مصرف کنید از برنج باسماتی استفاده کنید، البته به میزان کم. شکر همونطوری که میدونید حاوی کالری خیلی بالاییه و هیچ ماده مغذی هم نداره و به بدن آسیب خیلی زیادی میزنه. پس دوستان خیلی خوبه که کلا اگر بتونیم مصرف شکرمون رو به خصوص تو این روزایی که باید ایمنی بدن رو بالا ببریم به 0 برسونیم یا خیلی کم کنیم. بریم سراغ آرد سفید. آرد سفید دوستان عزیز به چسب روده معروفه و توی پروسه پالایش تقریبا تمام مواد مغذیش از دست میده و تبدیل به یک ماده اسیدی میشه که همونطور که تو برنامه قبل بهتون گفته بودم از اونجایی که pH بدن قلیاییه این مواد اسیدی میتونن باعث ایجاد بیماری در بدن ما بشن. خب پس با هم بریم خونه سراغ پخت نونمون. فقط دوستان عزیز اینم اضافه کنم که اگر بتونیم از آرد ارگانیک برای پخت نونمون استفاده کنیم خیلی سالم‌تر میشه. خب دوستان بریم سراغ آماده کردن نون خوشمزه و پر انرژیمون. به دلایلی که قبلا گفتیم ما اینجا در تهیه این نون به جای آرد سفید از آرد سبوس کامل و آرد جو استفاده میکنیم. خب ممکنه بپرسید چرا آرد جو و چرا آرد سبوس کامل؟ دوستان عزیز، آرد جو به دلیل داشتن مقدار زیادی فیبر، ویتامین B1، منیزیم، زینک، آهن به عنوان یک منبع بسیار مغذی محسوب میشه. آرد سبوسدار هم به دلیل داشتن مقادیر بالای فیبر برای سیستم گوارش بدن ما بسیار مفید و سودمند هست و همچنین سرشار از مقدار زیادی ویتامین B و ویتامین های ضروری بدن ما هست. به مقدار 1 پیمانه آرد جو و به مقدار 3 پیمانه آرد سبوس کامل گندم برای تهیه نونمون استفاده میکنیم. ماده خوراکی بعدی که ما در تهیه نونمون ازش استفاده میکنیم گی هست. گی در واقع کره‌ایه که شیر اون به طور کامل ازش گرفته شده و بسیار مغذیه. البته باید به مقدار کم ازش استفاده بشه و ما در تهیه نونمون به میزان 2 قاشق از گی استفاده میکنیم. البته شما میتونید از روغن زیتون یا کره یا حالا هر چیزی که تمایل دارید استفاده کنید، ولی گی نون رو خیلی خوش عطر میکنه. ماده خوراکی بعدی گردو هست که همونطور که میدونید گردو سرشار از آنتی اکسیدان و امگا 3 و همچنین خاصیت ضد تورم داره که من حدود 5-6 تا گردوی کامل رو خورد کردم و میخوام داخل نون بریزم. موارد دیگه که در تهیه نونمون ازشون استفاده میکنیم 1 قاشق خمیر ترش، 1 قاشق نمک و 1 قاشق عسل هست و آب هم به میزان 1.5 پیمانه و در آخر هم برای روی نونمون
از دانه ها مثل سیاه دونه، کنجد یا فلکسید، همون بذر کتان میتونیم استفاده کنیم که اینها غنی از پروتئین، امگا 3 و بسیار حاوی مواد ضروری و مغذی برای بدن هستند. بعد از تمام این صحبت ها بریم سراغ درست کردن نونمون. خب در مرحله اول نمک، خمیر ترش، عسل و روغن گی رو که به میزان 2 قاشق آب کردیم رو داخل آب میریزیم و با هم مخلوط میکنیم. و این مواد رو میتونیم با یک چنگال ساده با هم ترکیب کنیم. خب دوستان، در مرحله بعدی آرد جومون رو به این مواد اضافه میکنیم. دوستان باید اینم اضافه کنم که اگر آرد جو ندارین میتونین خودتون جوی پرک شده رو توی آسیاب آردش کنید، خیلی راحته. توی این مرحله آرد سبوس کامل رو اضافه میکنیم. گردوها رو به مواد اضافه میکنیم و شروع میکنیم به ورز دادن. این خمیر رو به میزانی باید ورز بدیم که دیگه به هیچ وجه به دستمون یا به ظرف نچسبه. پس ما یه مقداری آرد کف ظرفمون میریزیم و اون رو باز میکنیم و دوباره ورز میدیم. همونطور که میبینید خمیر ما آماده است و اصلا دیگه به ظرف یا به دست ما نمیچسبه. الان فقط باید اون رو بذاریم توی ظرفی که ته ظرف چرب شده و روی اون رو با سلفون بپوشونیم و اجازه بدیم که 1 ساعت خمیر ما استراحت کنه. دوستان عزیز، 1 ساعت گذشت و خمیر ما به شکلی که میبینین شد. الان وقتشه که خمیر رو آماده کنیم، بذاریم تو ظرفی که میخوایم داخل فر بذاریم و دوباره اجازه بدیم 1 ساعت دیگه هم داخل اون ظرف بمونه. همونطور که دیدید خمیر رو به شکل ظرفی که میخواستیم داخلش بذاریم در آوردیم، داخل ظرف گذاشتیم و درش رو با سلفون بستیم و در ظرف رو هم بستیم. عزیزان، من از این ظرف که قالب نون ما هست 2 تا ظرف همیشه تهیه میکنم و ظرف دیگه برای اینه که به عنوان در استفاده بشه. دوباره اجازه میدیم که 1 ساعت دیگه خمیر بمونه و بعد از اون داخل فر میذاریم. دوستان 1 ساعت گذشت و خمیر ما آماده است که داخل فر بره. فقط با براش و زرده تخم مرغ روی خمیرمون رو میزنیم و بعد هم اون دونه هایی که آماده کردیم، سیاه دونه و کنجد رو روی نون میریزیم.
و داخل فر میذاریم. البته فرم گذاشتم که گرم بشه و بعد با دمای 200 درجه 1 ساعت خمیر رو داخل فر میذاریم. همونطور که دیدید ما قالب نون رو به همراه درش داخل فر گذاشتیم و کف قالب رو هم کاغذ روغنی گذاشتیم. دوستان عزیز 1 ساعت گذشت و نون ما دیگه آماده است. وقت این رسیده که از فر نون رو در بیاریم و همونطور که بهتون گفتم به مدت 1 ساعت با دمای 200 درجه گذاشتیم داخل فر. از فر بیرون میاریم و اجازه میدیم که سرد بشه و بعد از اون نون رو برش میزنیم. خب دوستان نون سالم و پر انرژی ما آماده است. امیدوارم که از این برنامه خوشتون اومده باشه و اگر این برنامه رو دوست داشتید لطفاً با لایک کردن، سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاری برنامه ما رو برای ادامه این ویدیوها یاری برسونید.